خودتو بچه خیابون. چون اصلا رپ به نظر من موزیک مال خیابونه. این داستان این تتوی رو گردنت چیه؟ فکر کنم 3-4 سالی هست با هم دیگه. توی این آهنگ گفتی پول خداست. آره. برای یه همچین خدایی چقدر حاضری سجده کنی؟ ارباب شهر من پول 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 پول. برنامه یوتیوبی پرمایه. صدا، دوربین، حرکت. توی آهنگات یه سری پارامترها خیلی برجسته تر از خیلی چیزای دیگه است. مثلا فرض کن که خودتو بچه خیابون میدونی. این کلمه، این قداستی که تو خیلی از کلامت من در مورد خیابون و بچه خیابون و بچه خیابون تهران و اینا شنیدم، از کجا اومده؟ چه جوریه؟ خیلی ها ممکنه اینو حسش نکنن، اصلا درکی در موردش نداشته باشن. میتونی توضیحش بدی؟ آخه لزومی نداره همه حسش کنن یا همه درکی در موردش داشته باشن. بالاخره ببین هر کسی توی یه فضایی بزرگ میشه، رشد میکنه. هر کسی خودش انتخاب میکنه که تو چه فضایی بزرگ شه و رشد کنه. ما انتخاب کردیم که مثلا روزمون رو تو گیم نت باشیم، تو استودیو باشیم، تو پارک پیش رفیقامون باشیم، تو اتوبان دور بزنیم، مثلا بچرخیم شهر رو. میدونی یکی انتخاب میکنه، نمیدونم چجوری بگم که به کسی تو کتابخونه باشه، تو مدرسه باشه، مثلا تو باشگاه باشه، توی به قول شما کتابخونه باشه. هر کی انتخاب میکنه خودش چجوری اون روزاشو سپری کنه. واسه ما هم من خودم شخصا انتخابم اینجوری بوده. دلیلش اونه. بعد الان تناسب کاملی با کسب و کاری که داری این بحث صنعت موزیک و موسیقی و اینا داره دیگه، یعنی قشنگ استودیو قطعاً داره. خب شما وقتی تو خیابون بزرگ شده باشی، خیابون رو دیده باشی، به قول شما لمس کرده باشی، اون چیزی که از دلت میاد، اون حرفی که میخوای بزنی و چون اصلا رپ به نظر من موزیک مال خیابونه، یعنی از کف خیابون بلند میشه، حالا تو هر قشری که نفوذ میکنه. وقتی شما از اونجا باشی قطعاً هم اصالت داری تو این زمینه، همین که حرفات قابل لمس میشه برای همه، برای قشر تحصیل کرده، برای قشر تحصیل نکرده، برای اونی که حال داره فکر کنه، اونی که حال نداره فکر کنه. انقدر ساده و خودمونی و به قول هر کوچه بازاری و راحت میشه که به نظر من شعرهای شما در همون قالب رپش خیلی از افکار رو تحریک میکنه که آقا فکر کن، در مورد این فکر کن، در مورد این فکر کن. خب اگه اینجوریه که واقعا خدا رو شکر. چون من خودم همیشه دوست داشتم، همیشه، یعنی چیزی که تو ذهنم بوده این بوده که شعر یه چیزی به شنونده اضافه کنه، فقط همینجوری آهنگ نباشه که بیاد بده که من باشم فقط. قلمت مال خودته، یعنی خودت. بله. قشنگ. قربون شما مرسی. اصلا که رپری که خودش ننویسه اصلا فایده نداره. آره دیگه. رفیق سابسکرایب کن که قسمت‌های بعدی رو از دست ندی. شما از دبیرستان شروع کردید رپ رو دیگه، یعنی یه راست رفتی رپ، یعنی هیچ شاخه دیگه‌ای رو عملاً تو خوانندگی نه میتونستم ولی نه، یعنی صدام کشششو داشت، هنوز هم داره، ولی رپو دوست دارم. عشق دیگه. آره. آفرین. آره دیگه. عشقی که آدمو به همه جا. دقیقاً. این داستان این تتوی روی گردن چیه؟ حالا هی یادم میفته میگم باید بپرسم دیگه. بپرسم راحت بشم. این یه جورایی واسه خودم مثل انگار یه فیلتر بوده که حالا چیزی به جز حق از اینجا بالا پایین نشه. چه خوردنیه، چه گفتنیه، چه خوندنیه. اگه یه جایی نشد حق بشه، ناحق هم نشه اقلن. اگه حق نشد دیگه لااقل ناحق نشه. آره. چه قشنگ. این کی اتفاق افتاد؟ از کی به بعد اینو عهد کردی؟ یعنی الان مال تقریبا فکر کنم 3-4 سالی هست با هم دیگه. آره. میخوام یه اشاره بکنم به بعضی از آهنگا. اگر از دیدن این قسمت رضایت داشتید، حتما با لایک کردنتون از برنامه پرمایه حمایت کنید. ما معتقدیم از دل نظرات شما میتونیم کیفیت ساخت برنامه پرمایه رو پرمایه تر کنیم. پس در قسمت کامنت ها مشتاق دیدن نظرات شما هستیم. یه سری سوالات میپرسم، حالا اگر حضور ذهنم خودت نداشته باشی من اشاره میکنم دقیقاً تو کدوم آهنگ، ولی سوالاتم رو میخوام خیلی راحت جواب بدی. به نظر چند درصد از آدمای این شهر پاکن؟
خیلی سوال سختیه 20%، 50%. چون مدیون میکنه آدم، اصلا نمیشه یه چیز قطعی بگی. نه، یه بگی. گفتگوی دوستانه است بابا. مدیون کی میشه که خبری نیست. به نظر نمیدونم، نمیشه گفت آخه. یا اصلا هیچ کی پاک نیست. نه اینجوری هم هر نیست. کیو بگیری یه لکه سیاه بالاخره داره دیگه. شاید باشن کسایی که نداشته باشن هیچ لکه سیاهی، ولی شاید خیلی کم باشن. نه مثلا زیر 10%. اونایی که هیچی نداشته باشن آره خیلی کمن. ولی این که بخوایم بگیم حالا یه لکه ریز آره خیلی همون داریم، او هممون داریم. ولی این که بگی یکی مطلقاً پاک نیست نمیشه جواب داد. خیلی خب، واقعا فکر میکنی که توی این شهر بدون زد و بند هم میشه پول داره بود؟ میشه، ولی خیلی سخته. خیلی حالا شاید کفاف خیلی چیزا رو نده، خیلی سخته دیگه. حاضری با زد و بند خودت پول در بیاری؟ چه زد و بندی آخه؟ پشت پرده چیزایی که واقعا قانونی نباشه یا اخلاقی نباشه یا عرفی نباشه. ببین شاید هیچ کس دوست نداشته باشه این کارو بکنه، ولی پول توشه دیگه. ولی یعنی شاید مجبور شی موقعی، نه اینکه صرفا پول توشه. شاید دردسرم نداشته باشه. آره شاید اصلا به قول شما دردسرم نداشته باشه، شاید اصلا هیچ مشکلی هم پیش نیاد، ولی دلی دوست نداشته باشی بکنی اون کارو، ولی مجبور شی. یعنی اگه اتفاق بیفته به خاطر پول تا جایی که بشه سعی میکنم نکنم یا امیدوارم نشه. صادقانه است. ولی آدمه دیگه. حالا به نظرت چند درصد از پولدارایی که تو این شهر هستن بدون زد و بند پولدار شدن؟ حالا نمیگم چند درصد، ولی معمولا اونایی که اینجوری هم بیشتر از قدیم اینجوری پولدار بودن. اینایی که بدون زد و بند رفتن جلو قدیمی ترن بیشتر. آره یعنی بیشتر این تازه به دوران رسیده هایی که ما داریم میبینیم نمایش پول میدن و نمایش قدرت میدن و خیلی اتفاقای جدید، اینا زد و بندیه. ببین نمیشه آخه باز اینجوری بگی، ولی به نظر من الان بدون حالا زد و بند سخته. نمیگم نشدنیه، سخته، خیلی هم سخته. واسه همین نمیشه بگی حتما اونایی که پول دارن با زد و بند پولدار شدن، نه اینجوری هم نمیشه بگی. خب یه آهنگ داری به اسم ارباب شهر من. بله. توی این آهنگ گفتی پول خداست، درسته؟ گفتم خدایی میکنه. پول خدایی میکنه. آره. برای یه همچین خدایی چقدر حاضری سجده کنی؟ سجده کنم؟ آره. کار دنیا انقدر عجیبه، میترسم من اینجا وایسم بگم نمیکنم، 2 روز دیگه مجبورم کنم. میدونی؟ اصلا یه حرفایی میان از کلام شما به شما ساطع میشه، یه حرفایی واقعا مسئولیت داره. دلم نمیخواد این کارو بکنم، دوستم ندارم، تو خودم هم نمیبینم به هیچ قیمتی. پس اون حرفه چی میگه؟ پول خدایی میکنه؟ اون کار خودشو میکنه. واقعیه؟ آره اون کار خودشو. اصلا یه نگاه به دور و برم بکنه میفهم. یعنی پس با پول خیلی کارا میشه. 100%. برگردیم به بحث. هم میشه خدایی کرد باشه. امیر خان، چرا جامعه رو همیشه مقصر میدونی؟ جامعه رو من کجا مقصر دونستم؟ همیشه جامعه رو مقصر. نه والله. همیشه میگی این نشده، این اینجوری نیست، این یه سری من هیچ وقت نشدنی رو تقصیر جامعه ننداختم. از نشده ها گفتم، حتی خیلی جاها تقصیر خودم بوده هم گفتم، ولی اینکه دیگران مقصر چیزی. ولی فحوای کلام، ببین وقتی شعرات آدم گوش میکنه یه گلایه عمیقی نسبت به اجتماع و جامعه. خب ببین جامعه ما بی ایراد نیست، ما خیلی از مشکلات از خودمونه هستن. خب جامعه چیه؟ ما این دیگه، من و شما این یه جامعه، یه جمعه که تشکیل شده از من و شما و همه ماها. خب خیلی ایراده از خود ماست. ما همین یه دور تو خیابون بریم رانندگی کنیم متوجه میشیم، خیلی چیزای ریز جزئی رو دقت کنیم متوجه، خیلی ایراده از خود ماست. ولی من هیچ وقت نشدنی‌ها رو تقصیر جامعه ننداختم. حالا این حرفی که من میگم فکر میکنم از نظر شما درست باشه دیگه. اگر هر کدوم از ما به درستی اون وظایفی که باید رو انجام بدیم، اون کاری که باید رو به موقع انجام بدیم، شاید خیلی از این ایراداتی که تو جامعه میبینیم شاید نباشه. دنیا گلستون میشه. آفرین. مشکل همینه که هیچی سر جاش نیست دقیقاً. خیلی خب، حالا ما اگه بخوایم که در قالب یه قطعه که همینجا میخوای اجراش کنی بدون آهنگ یه توصیه، یه هدیه به بینندگانمون بدی، قبول میکنی؟
توصیه که نه، ولی شاید از این آهنگ بعدیت باشه، شاید از قبلی‌ها باشه. از آهنگ بعدیم نباشه بهتره که اون تازگیه بمونه. خب. آره. از قبلی‌ها یه تیکشو خودت انتخاب کن قشنگ. اینجا میخوام که یه حالی با اجرات بکنیم، یعنی الان یه چیز خوشگله اجرا. رفیق سابسکرایب کن که قسمت‌های بعدی رو از دست ندی. گرم دمت نمیشه گذاشت سر به سرت، مست میکنه عطر تنت، خلق جهان در به درده بر پدرت، میره خریداری برش غرور بشر رو داری دور شب سار، زیر سر جنگ شرف اومد تو دادی هول شهر بار، میزنن له تو ده مصب تو که دورت پر کف داره، میشونی خنده رو لب و نباشی نبری باشی شل شلوار. بگو بینم چی داری مگه، چی تو وجودت بی وجود که بخوام نخوام پرت میگیره بپرم دیر و زود. کل جهان تو نخ تو، زور نمیره تو کت تو، میذارن رو چشاشون پیر و جوون و کودک تو، میکنی کلاغ و تابوس باشی میان همه پابوس و دل میفروشی تن میخری، میشناسی اصلا ناموس، سبزی نبزی استواری خم میکنن جلوت سر، نیازی نداری بدوی دوست دارن اچی باشی تو پلتر. گرم پشتم هر جا باشی پر من، این روزا هر حرف تو ارباب شهر من، ارباب شهر من، پول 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 پول. بچه‌ها دست بزنید. رفیق سابسکرایب کن که قسمت‌های بعدی رو از دست ندی. چند نفر رو نام میبرم از دوستانی که میشناسیشون. نظر تو خیلی قشنگ، خیلی واضح، میتونی لبخند بزنی رد بشن. بفهم. شایع، مشتی، یاس، اصالت، هیچکس، آسفالت، رضا پیشرو، اولد اسکول، خشایار. کدوم خشایار؟ خشایار مصطفی؟ نه خیلی خشایار زیاد داریم. ولش باشه. آقا بزرگترین ترس مالی که امیر خلوت داره چیه؟ ترس مالی یعنی چی؟ ترس مالی یعنی چی؟ ببین ترس‌های مختلفی آدم‌ها دارن. یکی بزرگترین ترس زندگیش از مرگ، بزرگترین ترسش مثلا فرض کن از دست دادن پدرشه، یا و اینا دسته‌بندی میشه دیگه. بزرگترین ترسم چیه یا بزرگترین ترس مالی؟ اول بگو بزرگترین ترست چیه؟ ببینم مثلا از جنس مالیه یا غیر مالی یا نه مالی نیست، ولی یه چیزیه که دوست ندارم حتی به زبون بیارمش. کنجکاوی آدمو تحریک میکنه چقدر. خب یه جوری بگو که لااقل ترس از دست دادنه، ولی انقدر اصلا دوستش ندارم که دوست دارم حتی به زبون بیارم که نکنه یه موقع انرژیش یه موقع جاری بشه. گرفتم. اگه یه روز مجبور بشی به هر دلیلی از صفر شروع کنی، یعنی صفر دوباره، الان شما نسبت به جوونی سنت رفته بالاتر، خیلی از حقایق زندگی رو بیشتر چشیدی، خیلی از اتفاقات زندگی رو میخوای آب بخوری؟ آره. به نظرم حالت بد شد. نه حالم بد نشد. یا سر رو که گفتم. آره. اش تو چشات حلقه زد. از اول تا آخرش داریم زجه میزنیم. نه اوکیه. گفتم احساسی ما گرفتم. بله ایشالله که همیشه خانواده همه بالا سرشون، خانواده همه در کنارشون با لذت و صفا و صمیمیت ایشالله همیشه داشته باشه. خب عرض شود که یه نفس عمیق بکش. آره یه نفس بگیریم. آره اون سوال رو شاید نباید میپرسیدم. کلا از ذهنت خالی کن. نه اوکیه بابا. اوکی. آره آقا. خب سوالای من تموم شد امیر جان. اگه اذیتت کردم ببخشید. نه خواهش میکنم، لذت بردیم. اگر گفتگوی پایانی هر درد دلی، صحبتی، چیزی با مخاطب دارید بفرمایید، ما در خدمت شما. اهل نصیحت و اینا که اصلا نیستم. اصلا دوست ندارم. خودم یکی نصیحتم میکنه اصلا کلافه میشم، دوست ندارم. تجربهشو کسی بام در میون بذاره حال میکنم، اما برای نصیحت اون نیستم. صحبت خاصی ندارم، فقط آرزو میکنم حال دل هممون خوب بشه، با هر چی که قرار، یعنی با هر چی که میشه بشه، با پول میشه بشه، با عشق میشه بشه،
یه جوری باشه حال دلمون هممون حالمون خوب بشه ایشالله. خیلی متشکرم که نگاه‌های زیباتون رو به برنامه پرمایه دادید. ایشالله هفته‌های آینده هم ما رو دنبال کنید. امیدوارم روزی فرا برسه که اگر به کسی میگیم پرمایه صرفاً به دلیل پولدار بودنش نباشه. آنچه در قسمت بعدی پرمایه خواهید دید. تو خونه آماده باش، یه مشتری اومد سفارش سنگی داد، من زنگ میزنم سریع بیا تو آشپزخونه تونتون عکس‌ها رو بگیر و برو. اولین درآمدم یه 50,000 تومان بودش. من میتونم درآمد سالانه‌تو بپرسم؟ پای بگم بو بذار. اینقدر اسم می‌کنیم، اینقدر کافیه دیگه، مزه غذا رو بخوایم متوجه شیم اینقدرش هم کافیه. اصلا اهل شواف نیستم. الان 5-6 سال تو ماشینم عوض نکردم. پرمایه هر 5 شنبه ساعت 20.